قومای قدرتو السلام علیکم. دیگه مو رقم که خودون چی خبر دارید که در سال 1893 یعنی در 25 سپتامبر امیر عبدالرحمن اعلان منه و جشن میگیره که ما مردم ازره را مکمل یعنی کاملا شکست دادم. دیگر در بین ازره او رقم آدم نمانده که در مقابل حکومت از ما سر بال کنه. خب یک علت داره، سبب داره که مردم ازره چرا از دست عبدالرحمن شکست مخورن. اگر ما شما نظام اجتماعی مردم ازره را در نظر بگیریم می‌گردیم که در زمان مردم ازره مطابق دور و زمان جدید یک نظام اجتماعی نداشت، بلکه مطابق سیستم قبیلوی یا مطابق سیستم طایفگی و زمان کسته زندگی تیر میکرد. مردمای ازره مثلا هر خانچی هر میرشی در یک منطقه جداگانه حکومت از خودش. مثلا در کابل یک حکومت داشت، در هرات دیگه حکومت داشت، در منطقه بیسود دیگه حکومت داشت، جاغوری دیگه حکومت بود. در مختلف جاها حکومت های داشت که یا یک قدری هم میرای ازره جور نبود، یعنی در بین خود بسیار زیاد اختلافات داشت. بس کوشش میکرد که چی رقم تایپای یک دیگه خود کور کنن. خلاصه دمی تایپای کور کدوم یک دیگه خود اونا مصروف و اخته بود که دوران عبدالرحمن مایا بلیزیا عمله منه و اول کسته مردمی بیسود و جاغوری و جایار کسته شکست میده. یاری که شکست میده از او بعد خلاصه نفرای خود مردم ازره را قد شامل کرده، یعنی نفرای ازره را در بین عسکرای شامل کرده در خلاف خود ازره اونا را جنگجوی. دیگه همین رقم باز عبدالرحمن کسته از مختلف بسیار از چالاکی کار میگرفت، از اختلافات قبیلوی هم کار گرفت، از اختلافات مذهبی هم کار گرفت. مثلا کسایی که سنی مذهب بود اونا را در علیه تشیع کسته آماده جنگ کرد. امو رقم که مختلف اقوام را مثلا پشتونا را از مختلف جایی که فعلا پاکستان است از اینجا مبردونجی خلاصه اونا را میگفت که در خلاف تشیع کست جنگ واجب است یا میگفت خلاف مردم ازره کست جنگ واجبه. یعنی از قبیله از اختلاف قبیله هم کار گرفت، از اختلاف مذهبی هم کار گرفت، از اختلاف خود مردم و میرای ازره کست کار گرفت. خلاصه زده از 1880 گرفته تا 1893 یعنی در دوران 13 سال زده ازره را کاملا شکست داد و 62% مردم ازره را قتل عام کرد. از او پس جشن گرفت که دیگه ازره دیگه اوتر در بینش نفر نمانده که در مقابل حکومتی از او سر بال کنه و دیگه اینی شکست از ما واقعا او شکستی است که بسیار سالها یعنی بعد یک نیم سال میشه که ما بین ملک از خود و در منطقه از خود بسیار یک زندگی بسیار غلامانه را تیر کنیم و هیچ رقم تحریکات بین از متوالد وجود نمده که ما بتونیم در مقابل دیگر مقابله کنیم، بلکه تبال امو نظام و امو سیستم قبیلوی، امو سیستمی که از طریق مذهب مردم رو بازی میداد، امو نظام تبال دبلیز محاکم است و در هر جایی که موری در هر جای دنیا که موری مثلا اگر در اروپا موری، استرالیا موری، امریکا موری، در جایی که موری تو منی که یک دانه ملا و یک دانه خلاصه شیخ یا امو پیشواهای مذهبی را دمونجی کسته بلدیز مردم ها میرسنه و تبلیغات خود مورا امون روز دمو تقریبا 200 سال پیش امو ذهنیت که ما داشتی تبال امو ذهنیت بلیز محاکم است. امید است که ما و شما دیگه بعد از هوشیار میشه، بعد از امو خوبی و بدی خو مفهمی تاریخ را مطالعه کرده، مفهمی که در تاریخ چی باعث شد که ما رقم شکست خوردی. وقتی از این چیزا خبردار شدی ما و شما میتونی که در مقابل دیگرو کسته یک تصمیم بگیری و خودون نوم بیتونی که در بین ملک خود، در جای خود، در جای جگه خود بلده از خود خود زندگی کنی و از خود خود حکومت داشته باشی. یعنی در این صورت میشه که ما در دنیا بسیار در خوبی و در آرامی زندگی کنی. دیگه بلده ازی که ما و شما درباره اینمزی چیزا معلومات بگیری کبلاغ یازرگی در روز 25 سپتامبر در روز چهارشنبه ساعت 3 بجه در دفتر کبلاغ یازرگی 1000 تاون بلاگ 2
برنامه داره. برنامه است در دو بخش تقسیم است این برنامه. مثلا جمشید تورگویه و می رقم سمینار است دیگه. شما در شرکت کرده و پگمو از تاریخ و از این بدبختی هایی که ما کشیده از این چیزا خبر درشته و درباره آینده انشالله قطعی و یک جای یک تصمیم میگیری. تشکر.